مسئله 227. این مسئله میگه یک نیروی 4 کیلو نیوتنی داریم که به نقطه A وارد میشه و میگه که گشتاور این نیروی 4 کیلو نیوتنی رو حول نقطه O پیدا بکنیم. خب برای اینکه گشتاور نیرو حول نقطه O پیدا بکنیم میایم مؤلفه هاش رو اول پیدا میکنیم. پس نیروی 4 کیلو نیوتنی رو تجزیهش میکنم. برای تجزیه کردنش ابتدا این زاویه رو به دست میارم. تانژانت تتا برابر با ضلع مقابل به مجاور، یعنی نسبت 3/5. پس 3 تقسیم بر 5/6 تانژانت معکوسش رو اگر حساب بکنیم میشه 31 درجه. پس تتا میشود 31 درجه. خب حالا میام مؤلفه ها رو پیدا میکنم. مؤلفه افقی میشه 4 کوسینوس 31 درجه و مؤلفه عمودی میشه 4 سینوس 31 درجه. خب حول نقطه او مؤلفه افقی میخواد به صورت پاد ساعتگرد بچرخونه و مؤلفه عمودی به صورت ساعتگرد. پس این دوتا خلاف جهت هم هستند. پس میام ام رو مینویسم. ام میشود 4 تا کوسینوس 31 درجه ضرب در بازو، یعنی فاصلش. خب این نقطه آ وایش یعنی ارتفاعش 1.5، پس ضرب در 1.5 و منهای با 4 تا سینوس 31 درجه ضرب در فاصلش، یعنی قسمت x این عدد، یعنی 1.2 ضرب در 1.2. میتونم مقدار رو حساب کنم. 4 ضرب در کوسینوس 31 درجه ضرب در 1.5 منهای با 4 ضرب در سینوس 31 درجه ضرب در 1.2. مقدارش میشه 2.67 کیلو نیوتن متر. این میشه مقدار گشتاور این نیرو حول نقطه آ. خب قسمت بعدی میگه که بیاید و مختصاتی رو تعیین کنید که روی محور x و نقطه محور y که گشتاور f توی این نقاط 0 هست. خب این مختصات رو چجوری میشه تعیین کرد؟ ببینید اگر قرار باشه که گشتاور نیروی f حول یه نقطه 0 باشه، باید حتما نیرو از اون نقطه بگذره. یعنی روی محور y ها اگر بخوایم پیداش کنیم منظور این نقطه هست و روی محور x ها منظور این نقطه هست. این دو تا نقطه رو اگر بتونیم موقعیتش پیدا بکنیم، چون که نیرو از این دو تا نقطه داره میگذره و روی محور x و y هستن، گشتاور نخواهیم داشت و گشتاور حول این نقطه 0 میشه. خب برای پیدا کردن نقطه روی محور y یک مستطیلی اینجا هست. این مستطیل تتاش رو داریم و قسمت افقیش رو هم داریم. مقدارش هست 1.2. پس میتونیم مقدار عمودیش رو پیدا بکنیم با استفاده از تانژانت تتا. تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل، یعنی اون عددی که لازمش داریم اسمشو بذاریم مثلا y، به ضلع مجاور یعنی 1.2. تانژانت تتا رو هم داریم دیگه. تتا 31 درجه بود. پس میتونیم مقدار y رو حساب کنیم. y میشه 1.2 ضرب در تانژانت 31 درجه که میشه ممیز 72 صدم. خب پس y ممیز 72 صدم هست. منتهاش کل y اینجا 1.5 هست. حالا ما اگر این نقطه y رو میخوایم، این قسمت رو میخوایم، فقط کافیه 1.5 رو منهای با این عبارت مقدار 27 صدم، مقدار 72 صدم، این رو اشتباه نوشتم، 72 صدم منهای 72 صدم بکنیم. این ارتفاع به دست میاد. 1.5 منهای 72 صدم میشه 78 صدم. پس ارتفاع یا محل نقطه y روی محور y 0 و ممیز 78 صدم است. حالا برای پیدا کردن نقطه x چه کار بکنیم؟ این نقطه رو اگر بخوایم مجدد میتونیم بگیم که ما یه همچین مثلثی داریم که توی این مثلث ارتفاع رو داریم 1.5. خب میتونیم این طول رو به دست بیاریم، اسمشو بذاریم x. دوباره تانژانت 31 درجه میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور و میتونیم از این رابطه x رو به دست بیاریم. x میشود 1.5 تقسیم بر تانژانت 31 درجه
میشه 2 و تقریبا نیم. خب x 2 و نیم هست، منتهاش این بعد رو هم ما داریم، این بعد مقدارش 1 و 2 دهمه. خب پس قاعدتا مابقیش رو میتونیم حساب کنیم، یعنی 2 و نیم منهای 1 و 2 دهم رو اگر حساب بکنیم منهای 1 و 2 دهم میشه 1 و 3 دهم. خب پس پوزیشن x یا موقعیت x میشه منهای 1 و 3 دهم و 0.